پاهم درد میگیرن. چرا؟ نمیدونم، شاید وزنم زیاد شده. مشکل چیه؟ به من بگو دخترم. نمیدونم مامان بزرگ، پاهم درد داره. پاشا باید بریم دکتر. نه هیچ نیازی نیست که پیش دکتر بریم. من هستم مگه نه؟ اما درد داره مامان بزرگ، باید بریم پیش دکتر. پاهاشو ماساژ بدم کاملا دردش خوب میشه. در ضمن اسم دکتر رو پیش من نیار پسر. دکترها الکی و بیجا 100 جور قرص و دارو بهش میدن واسه سود خودشون. ولی مامان بزرگ باشه کافیه، ساکت شو، تو حرف نزن. این مسئله بین من و حال است. پسر، من 3 تا بچه به دنیا آوردم و بزرگشون کردم. تو چرا حرف نمیزنی شهناز؟ خب بریم حاله، بریم با من بیا. من الان پاهاتو خوب ماساژ میدم. بیا بیا. باشه مامان بزرگ، بریم.